بعضی از جوانان عزیز ما نماز نمیخوانند. نماز نمیخوانند. پیامبر صلی الله علیه و سلم ما را به نماز دستور دادند. قبل از آن قرآن عظیم الشان از جانب الله سبحانه و تعالی این نماز برای ما فرض شده و گفته پیام الله سبحانه و تعالی که نماز بخوانید، نماز را ادا کنید. اما جوان عزیز ما، برادر مسلمان ما، خواهر مسلمان ما وقت نماز میخوابد، وقت نماز فوتبال میبیند، وقت نماز موسیقی گوش میکند، وقت نماز حرفهای لایعنی میشنود و میگوید، حرفهای بیمورد میگوید، حرفهای پوچ میگوید و میشنود. وقت نماز توجهش ماشاءالله به موبایل و فیسبوک هست. وقت نماز مواظب است که امروز در فیسبوک چی میگذرد، چی مطلبی پخش کند، کدام عکسی را از جای بگیرد در آنجا پخش کند، کدام صفحه را لایک کند. عجیب است. وقت نماز است. یا این که بعضی ها به جماعت بی توجهی می کنند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میفرمایند که نماز جماعت فضیلت و برتریش بر نماز تنهایی بر 27 درجه هست. یعنی این که شخصی که نماز جماعت میخواند 27 پاداش الله متعال به او میدهد، اما شخصی که نماز تنهایی میخواند 1 درجه و 1 پاداش دارد. اما بی‌توجهی ها را ببینید. برای برادر مسلمان میگویی که برویم نماز جماعت است، میگوید امشب فلان تیم با فلان تیم مسابقه دارند، فوتبال هست. ماشاءالله ماشاءالله، خسته نباشی. یا این که برای برادر مسلمان میگویی نماز هست، وقت نماز جماعت است، اذان میده، مؤذن صدا میکنه تو را، منادی الله تو را صدا میکنه، میگه حی علی الصلاة، بیا به سوی نماز. اما این برادر مسلمان ما چیکار میکنه؟ ماشاءالله داخل خانه نشسته، یا با فیسبوک مشغول هست، یا به خواندن چیزهای بی مورد و بی اساس مشغول هست، و یا این هم کدام شبکه کنترل در دستش هست، این شبکه را بزن، این شبکه را بزن، این شبکه را بزن، تا اینکه یک چیزی ببینه و خودش را مشغول بکنه. سبحان الله. این انسان بعدا ادعا میکنه که من محبوب پیامبرم. ماشاءالله ماشاءالله بر این محبت. خسته نباشی با این محبت خود. این محبت را نگه دار، به دردت میخوره. و والله قسم که اینها دروغه، به درد نمیخوره. مؤذن اذان میده، مؤذن اذان میده، منادی الله تو را صدا میکنه، داخل خانه نشسته به نماز جماعت نمیری. آن وقت ادعا میکنی که محبوب پیامبر هستی، آن وقت ادعا میکنی محب الله و پیامبر هستی. و ماشاءالله بر بعضی از این انسان ها که وقتی ادعا میرسند به پای ادعا، چنان ادعاهای بلند و بالا، چنان ادعاهای بلند و بالا، میگه به محض ای که گفتم یا الله فلان چیز را بده، باید از آسمان بیفته پایین. به محض ای که گفتم یا الله فلان کار را بکن، اون کار باید انجام بشه. یک بار به خودت مراجعه بکن. یک بار به خودت مراجعه بکن. تو چی کار کردی؟ چی کار هستی؟ چی کار میکنی؟ چی کار انجام میدی؟ حداقل خودت را وزن بزن، ببین در این حد هستی که همچون ادعای داری. بعد از آن این ادعاها و این حرفها و این خواسته ها و این موارد باز بماند برای بعد. یا بعضی از خواهران عزیز را میبینیم که متاسفانه در مسائل نماز خواندن عده‌ای از خواهران ما هم بی‌توجهی میکنند. حتی میبینیم که یک خواهر مسلمان به خاطری که آرایش و زینتی که کرده پاک نشه، نماز نمیخونه، وضو نمیگیره، یا موادی را استفاده میکنه که وضو و غسلش درست نمیشه، نماز نمیخونه. چرا نماز نمیخونی؟ به خاطر این که من این مواد را استفاده کرده. روی دستش، روی ناخونش مواد زده که آب به زیر این نمیره. خودش هم میدانه، حکمش را میدانه، ولی عمل نمیکنه. حکمش را میدانه، میگه من اگر وضو بگیرم وضوی من درست نمیشه، اما برایش زحمت نمیده که این مواد را از روی ناخونش پاک بکنه. سبحان الله. یعنی این ایمانی که انسان را باعث بر این نشه که انسان از گناه دست بکشه، باعث بر این نشه که انسان نهی خدا را ترک بکنه، این ایمان در واقع نمیتونه ایمان درسته باشه. ایمان آن است که به محض این که مؤذن
از آن گفت مسلمان تاب و قرار نداشته باشه تا زمانی که نماز رو بخونه، تا زمانی که نماز جماعت رو برادر مسلمان ما بخونه و خواهر مسلمان با ما بحث این که دانست که وقت نماز داخل شده تا زمانی که نماز را نمیخواند تاب و قرار نداشته باشد. آن وقت این انسان در واقع، این شخص، این برادر و خواهر پی ببرد که ایمان این انسان قوی هست. این ایمان هست که باعث بر این میشه که او را قرار نمیگذاره، و الا اگر ایمان ضعیف باشه خلاص وقت نماز صبح هست، شب را خیلی بیدار ماندم، خیر است، باز قضایی میخوانم، چی مشکلی داره؟ ولی اگر کار دنیا باشه این حرفا نیست، باور کنید. اگر کار دنیا باشه برایش بگی که این مال را این مال حالا قیمتش هست مثلا 1 ریال، مثلا 1000 بگیریم، 1000 هست، این مال را 1000 برای تو میدم، فایده اش هست 10,000. این انسان دیگه نمیگه که نه حالا نمیخوام، حالا کار دارم، باشه باز بعداً میگیرم. نه، همین لحظه جا در جا گرفته پول رو تحویل میده، 10,000 فایده دارم من در اینجا. اما در مسائل دینی خیر است، حالا وقت فراوان هست، میشود بعداً نماز بخوانم، چی مشکلی داره؟ برادر و خواهرم اینجا را توجه داشته باش، مشکل داره، به خاطر اینکه من و تو از جانب الله سبحانه و تعالی خطی نداریم، من و تو از جانب الله سبحانه و تعالی تأییدی نداریم که 1 ثانیه بعد زنده هستیم. به این واسطه تأکید میکنم بینندگان عزیز و گرامی، همین که حالا خوابیدی چی میدانی که بعداً زنده، این حالا خواب شدی به مرگ صغرا رفتی، آیا بعداً میدانی که پس دوباره زنده خواهی شد، دوباره به دنیا برخواهی گشت، دوباره تو آیا این امید را داری؟ آیا این اطمینان را داری؟ اطمینان بگم بهتره، این اطمینان را داری که دوباره به این دنیا برگردی؟ آیا اطمینان داری که 1 ثانیه بعد زنده هستی؟ نه، هیچ کس از مرگ خود خبر ندارد، نمیداند. من چی میدانم که همین لحظه در پیش روی شما نشسته ام، لحظه بعد الله متعال نفسم را بگیرد، در جلو روی شما از دنیا بروم. به والله قسم که نمیداند، هیچ انسانی نمیداند. خودتان هم میدانید، خودتان را هم میدانید که اطمینان ندارید. پس قبل از این که مرگ به سراغ شما بیاید این مسائل را توجه کنید.